نمیگرده. چی خوردی؟ ای بچه هم گفت که چیز خاصی نخوردم. ممکن از اون دلستری که با بچه ها و دوستان نشستم خوردم ممکنه الکلی بود. این متانول میتونه که اضافه شده باشه به فرمول الکل ها و عوارض و خطرات خیلی شدیدی داشته باشه که منجر به مرگ بشه یا اینکه از دست دادن بینایی اینها. گاهی مواد دیگه غیر از متانول